بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، وقتتون بخیر. به جلسه دوم آموزش 0 تا 100 نرم افزار منگو وایت بورد انیمیشن خوش اومدید. من توی اولین ویدیویی که در ارتباط با این نرم افزار توی پیجم آپلود کردم، روش نصب این نرم افزار رو توضیح دادم. پس توی این جلسه وارد روش نصب این نرم افزار نمیشم تا خسته کننده نباشه. حتما برید اون فیلم اولی رو مشاهده کنید و بعد جلسه اول و بعد این جلسه که میشه جلسه دوم این آموزش. حتما اون دوتا ویدیوی اولی رو هم مشاهده کنید. سعی میکنم لینک اون ویدیوها رو تو دیسکریپشن بذارم یا یه جوری لینکش کنم که برای شما نمایش گذاشته بشه و شما بتونید روش کلیک کنید. اما وارد این نرم افزار میشم، روش که کلیک میکنم صفحه ابتدایی که به ما نمایش داده میشه تمپلیت های آماده ای هست که شما میتونید دانلود کنید. اینها ابعادش مناسب برای یوتیوب هست. اگر گزینه موبایل رو بزنید ابعادش رو مناسب برای استوری و اینستاگرام میکنه براتون. اینجا موضوعات این تمپلیت ها هست: ایژوکیشن، مارکتینگ و هر موضوعی که میخواید میتونید از اینجا دانلود کنید. اما بهتون توصیه نمی کنم به خاطر اینکه یه سری افکت های آماده روی این تنظیمه، مثلا صدا یا نوشته ها همه رو باید تغییر بدید و اینا همه به زبان انگلیسی هست. شما میخواید فارسیش کنید، یه سری تنظیمات داره، نمیتونید. به خاطر همین بهتون توصیه میکنم که اصلا وارد این تمپلیت ها نشید. اما هر تمپلیتی که دانلود میکنید میاد توی این گزینه یوز تمپلیت، یعنی استفاده از تمپلیت ها. اینا تمپلیت های آماده‌ای که من قبلا دانلود کردم برای من نمایش داده شده، یا پروژه های قبلی من اینجا نمایش داده شده. این پروژه قبلی من بوده. خب در قسمت بالا سمت چپ دو تا گزینه است: اوپن پروژکت و نیو پروژکت. اگر نیو پروژکت رو بزنید یه پروژه جدید براتون باز میکنه که تو شما درست کنید، و اگر اوپن پروژکت اون پروژه ذخیره شده ای که قبلا در حال درست کردنش بودید و تکمیلش نکردید رو به شما نمایش میده. اما نیو پروژکت رو میزنم، اینجا میگه میخوای برای یوتیوب درست کنی فیلمتو یا برای اینستاگرام و استوری کردن، که ما 16:9 رو انتخاب میکنیم که مناسب برای یوتیوب هست. صفحه ابتدایی که به ما نمایش داده و به عنوان بک‌گراند کار ما هست یه برگه آچار مچاله شده است. اگر که شما بخواید این بک‌گراندتون رو تغییر بدید، یعنی همیشه ابتدای کار ما با بک‌گراند شروع میشه. به خاطر همین اولین چیزی که میخوام به شما یاد بدم بک‌گراند کارتونه. خب چجوری این بک‌گراند رو تغییر میدید؟ در قسمت تایملاینی که این نواری که پایین هست یه جا نوشته بک‌گراند، میبینید؟ اگر روی اینجا دو بار کلیک کنید بک‌گراند ها به شما نمایش داده میشه که اینجا بک‌گراند های رایگان و این قسمت های پایین که نوشته پرو همه بک‌گراند های هستن که باید نسخه پرو این نرم افزار رو تهیه کنید. اگر وارد بک‌گراند های رنگی بشید، هر رنگی که دوست داشته باشید میتونید سریع انتخاب کنید و نیاز به اینترنت قوی نداره. من یکی از این بک‌گراند ها رو دو بار روش کلیک کردم و برای من نمایش داد. اینم بگم که تو نسخه رایگان فقط شما حق عوض کردن دو بار بک‌گراند رو دارید و میتونید دو بار عوض کنید و سومین بار دیگه میگه باید نسختون پرو باشه. اما وقتی که بک‌گراند رو انتخاب میکنید، هر چیزی که انتخاب کنید سمت راست اینجا تنظیماتش براتون میاره که میخواد مثلا بک‌گراند چجوری شروع بشه، که من اینو انتخاب میکنم. خب اینو انتخاب کردم به عنوان بک‌گراند، ولی میخوام وارد اون قسمت ابتدایی که قسمت مربعی شکل سمت راست بشم که افزودن عکس و اینجور چیزا بود. برام نمایش نمیده. اگه اینجا دقت کنید اینجا باید روی صفحه دو بار کلیک کنم. کلیک که کردم اینجا نمایش داد افزودن عکس، اشکال هندسه، متن، گیف، موسیقی یا صدا و کتابخانه. من این نوار سمت راست رو میخوام امروز به شما یاد بدم. اولیش افزودن عکس هست که اینجا یه سری عکسای آماده هم هست که اینجا میتونید اسمش رو سرچ کنید و بیاره براتون، ولی اکثر مواقع نداره و بهتون توصیه میکنم که عکسای آماده تهیه کنید از داخل همون سایتایی که بهتون توی جلسه اول معرفی کردم. اما اگر یکی از این عکس‌ها رو خوشتون اومد و خواستید استفاده کنید، کافیه فقط بگیریدش و بکشیدش توی صفحه. اینم بگم که برای استفاده کردن از همه امکانات این برنامه حتما باید شما لاگین شده باشید.
و فیلتر شکنتون روشن باشه. نگاه کنید، میتونم ابعاد این رو تغییر بدم. هم میتونم ابعادش رو تغییر بدم، هم میتونم جاش رو تغییر بدم. از وسط بگیرید بکشید و جاش رو تغییر بدید. اینجا یه سری تنظیمات هم داره که بیخیال میشیم. اما میریم سراغ این که یه عکس آماده ای داریم میخوایم بیاریمش روی صفحه. همون چیکار کنیم؟ اینجا اد ایمیج رو میزنیم، یه عکسی رو انتخاب میکنیم، دوبار کلیک کردم اومد. این تصویری که من از اینترنت دانلود کردم اولش بک‌گراند داشت، زدم توی نرم افزار و بک‌گراندش رو پاک کردم. همیشه این رو بدونید که باید بک‌گراند کارتون پاک بشه که بک‌گراند پشتی که میذارید به نمایش گذاشته بشه. میتونم این رو عوض کنم، جاش رو تغییر بدم. یه سری تنظیمات هم اینجا پایین میاره برام، اینکه این عکسی که اضافه کردم چجوری نمایش داده بشه. اگه ببینید قسمت های پایینی مثلا میگه دور و برش محو بشه. الان برای این عکس کاربرد نداره، ولی این تنظیماتش اینه که دور و برش رو محو میکنه، اینجوری به صورت پررنگ نیست. یا چیزای جالبی که خودتون یکم باهاش کار کنید دستتون میاد که کدوم مناسبتونه. اما بریم سراغ افزودن اشکال هندسی. افزودن اشکال هندسی که این گزینه رو بزنیم، اشکال هندسی که خیلی کاربرد داره و خیلی عالی و جذاب میکنه کارتون رو براتون میاره. مثلا یکی از این چیزایی که من توی ابتدای جلسه اول استفاده کردم این بود. کشیدم آوردم اینجا، این قسمت وسطش رو اگه بگیرید بکشید به صورت دایره‌ای میشه و بسیار جذاب میشه. اشکال هندسی هم که همینجاست که وقتی که خودتون انتخابش میکنید این قسمت پایین یه سری تنظیمات داره، رنگش رو میتونید انتخاب کنید. آره رنگش رو میتونید انتخاب کنید که من انتخاب کردم نارنجی رنگ باشه. خیلی اگر که باهاش کار کنید جذابیت های زیادی داره. اما بریم سراغ افزودن متن. افزودن متن چجوریه؟ تکست رو میزنیم. خب اینجاست که نکته داره، همون مشکلی که همتون باش مواجه میشید و متن فارسی رو نمیتونه این نرم افزار پشتیبانی کنه. اولین کاری که میکنید این که روی تکست بزنید و اینجا فونتتون رو فارسی کنید. حالا چه فونتی روی این نرم افزار کار میکنه؟ سوال اصلی اینه. ببینید دوستان، وقتی که میخوام فونتمو عوض کنم این نوار رو باز میکنم، میرم قسمت سمت راست. خب برید سراغ اون فونت هایی که به زبان فارسی نوشته شده خودش، یعنی الان برم پایین همشو میاره. اینایی که فونتاشون الان من یکیشو میزنم ایناست. LMN با LMN شروع میشه این فونت ها. پس یعنی شما باید فقط فونت هایی رو انتخاب کنید که LMN شروع میشن و اینجوری اصلا مشخصشون ایناست. اینایی که فارسی نوشته شده، اینا همشون کارایی دارن. شاید براتون سوال باشه که یه سری‌ها کنارشون علامت سوال دارن، یه سریشون کنارشون تیک دارن. اینایی که تیک دارن من یه بار ازشون استفاده کردم، اما این علامت سوالا رو هنوز ازشون استفاده نکردم به خاطر اینجوریان. خب حالا من یکیشون رو انتخاب کردم. LMN داره، دقت کنید. و بعد اد تکست رو میزنم، میاد رو صفحم. میبینید حروف از هم جداست. الان من یه چیزی میخوام بنویسم، مثلا این مداد کنارش رو انتخاب میکنم، اینو پاک میکنم. ببینید نه حروف رو درست حسابی مینویسه نه درست حسابی به همدیگه میچسبونه. من توی ویدیو ابتدایی که توی پیجم گذاشتم گفتم که این گزینه رو بزنید. این گزینه رو که میزنیم ببینید چجوری مینویسه. پس قسمت سمت راست همینجا قسمت تنظیمات، قسمت Enable System Font رو بزنید. این گزینه رو که فعال کنید اینجا فعال میشه. خب من الان میخوام بنویسم سلام کیبوردم رو فارسی کردم. اما ببینید سراغ کلمه بعدی که میرم چجوری میشه. چطوری؟ دیدید سلام رفت سمت چپ و چطوری اومد سمت راست، چون این نرم افزار بیشتر مناسب
انگلیسی زبان ها هست، به خاطر همینه کاریش هم نمیشه کرد. اما من با جستجوهای فراوون یه راهی بالاخره پیدا کردم. میدونید باید چی کار کنید؟ فونتو که انتخاب کردید که میشه قسمت اول، انیبل رو هم که زدید، خب وارد این نرم افزاری که تو جلسه قبل بهتون توضیح دادم دانلود کنید بشید. این نرم افزار رو که باز کردید، اصلا مهم نیست اینجا چه فونتی روشن باشه، مهم نیست، فقط اینجا یه چیزی تایپ کنید: سلام چطوری؟ علامت سوال. خب علامت سوال رو تایپ نمی‌کنه. خب ولش کن. اینجا رو که سلام چطوری رو که تایپ کردید، هر نوشته‌ای که میخواید تایپ کنید اینجا کانورت رو میزنید. کانورت رو که زدید وارد نرم افزار میشید و این قسمت نوشته پیست میکنید. درست شد. تنها راهش همینه. یعنی من راههای خیلی زیادی رو امتحان کردم ولی نمیشد، تا اینکه متوجه شدم اول باید فونتش LMN باشه و بعد این گزینه‌ای که بهتون گفتم رو فعال باید میکردید، انیبل رو فعال میکردید و بعد وارد نرم افزار میشدید، اون رو تایپ میکردید، اینجا پیست میکردید. تنها راهش همینه. امیدوارم که استفاده کنید. یه فونتی رو من جلسه قبل توضیح دادم، فونت زیبا بود. اون چون LMN نبود، وقتی که به یه میرسید قاطی میکرد، اصلا نمیتونست ترکیب کنه، ولی این مشکلی نداره. مثلا به یه که میرسه مشکلی ایجاد نمیکنه، ولی اگه اون فونت قبلی باشه خیلی به هم ریخته میکرد و نمیتونستید تایپ کنید. اما بریم سراغ بعدی که گیف هست. وقتی فیلتر شکنتون روشن باشه، به نت هم متصل باشید، اینجا یه سری گیفا میاد، افکتا میاد، باحالن، استفاده کنید حتما. بخشش هم انتخاب کنید، مثلا مربوط به بیزینسه، مربوط به چه چیزیه، انتخاب که میکنید میاره و شما میکشیدش روی صفحه. اینم که گفتم، افزودن صدا هم که صدا یا موسیقی هم همینه. اد موسیقی رو میزنم، این دوبار که کلیک کردم روی موسیقی که انتخاب کردم یک گزینه باز میشه، شما این رو بزنید میاد. این صداش بود. حتما از این موسیقی و صدا هم استفاده کنید. برای ویدیوهای تخته وایتبوردی یه سری صداها دانلود کنید، صدای تایپ، صدای نقاشی کشیدن، صدای آبرنگ و همه اینها رو میتونید توی این نرم افزار وارد کنید و همیشه استفاده کنید. الان من اینو پاک کنم. خب اون موسیقی که انتخاب کردم اگه دقت کرده باشید اومد توی تایملاین من، قسمت ساوند. قسمت بعدی، این قسمت خیلی مهمه. قسمت کتابخانه این نرم افزار هست. شما وقتی که سناریوی خودتون رو نوشتید، صداش رو ضبط کردید، محتواش رو آماده کردید، یعنی عکس و گیف و صداها رو که وارد کردید، شما میتونید وارد لایبرری شید، قسمت کتابخانه، و اون محتواها رو وارد این نرم افزار کنید. یعنی چی؟ یعنی اد فایل که نه اینجاست. هم دسکتاپ رو انتخاب میکنم و جلسه اول انتخاب میکنم. ببینید اینو که انتخاب کردم، ببینید توش هیچی نیست، ولی اگه سلکت رو بزنید تمام فایل هایی که داخل اون فایل بود، تمام اون عکس‌ها، تمام اون موسیقی براتون اینجا به نمایش گذاشته میشه و شما میتونید دیگه استفاده کنید. نه اینکه دونه دونه همه رو بیارید، خیلی سخته اونجوری. سعی کنید همینجوری همه رو که وارد کردید، بعد توی محتواتون آروم آروم همه رو استفاده میکنید. بعد توی لایبرری دوباره اون موسیقی رو میکشید میارید تو تایملاینتون و همه رو استفاده میکنید. این قسمت خیلی مهمه، به خاطر اینکه اگه شما دونه دونه بخواید عکساتون، گیفاتون، موسیقیتون دونه دونه بیارید داخل، خیلی زمان بره. یک هوی همه رو وارد این قسمت کتابخانه کنید و بعد دونه دونه استفاده کنید ازش. فونت فارسی هم که بهتون توضیح دادم.
تا بریم سراغ جلسات بعدی که این قسمت رو میخوام بهتون توضیح بدم یا وسطی. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. از من حمایت کنید تا من انگیزه کافی داشته باشم برای ادامه دادن این ویدیوها و اینکه توی کامنت ها حتما به من بگید که جلسه بعدی چه چیزی آموزش بدم. این نرم افزار خیلی کاربرد داره و خیلی چیزایی متفاوتی میشه باهاش ساخت که سعی میکنم همه رو بهتون آموزش بدم، اما تو کامنت ها به هم بگید که جلسه بعدی رو به چی اختصاص بدم. خدا نگهدار.